در سکو آماده حرکت است. ببخشید. برادر یه لحظه صبر کن. سلام علیکم. علیکم السلام. برادر تو کی هستی؟ ها؟ آها چی؟ تو کی هستی؟ خیلی خوب باشه هرچی. تو کی هستی؟ چجوری اومدی تو؟ اشتباه اومدم آقا، نمیدونستم این کوپه میره عروسی. عروسیه دیگه ها؟ مگه کوری؟ نمیبینی؟ عروسیه دیگه، برو پیاده شو برو. چطوری آخه قطار داره میره؟ میخوای کجا بری؟ کراچی. 40 دقیقه بعد میرسیم ایستگاه بعدی. همونجا سرسنگین پیاده شو. باشه آقا، همونجا پیاده میشه. باشه بشین. کجا بشینم آقا؟ تو این کوپه جایی هست؟ گفتم جا نیست. کیفتو بذار زمین و روش بشین. تو کیفم شیرینیه، اگه بشینم شیرینی ها خورد میشن. خوبه همینجوری وای میستم. باشه خوبه، وایسا. ببین 40 دقیقه دیگه ایستگاه بعدیه. خب تا وقتی هم که ایستادی سرسنگین باشه؟ مبادا سر گوشت بجنبه. آقا چی میگید؟ من از اوناش نیستم. همه یه بچه ها همینو میگن که من اینجوری نیستم، ولی از درون همه خبیثن. به هر حال فقط 40 دقیقه، فهمیدی؟ چایی دارم، چایی. کسی چایی نمیخواد؟ چایی دارم. زلیخا؟ بله تو بیا بالا، من میام پای. نه من خوابم نمیاد. بابا پس شما بریم بالا بخوابیم. یک کم دیگه دراز میکشم. الان نه، هنوز 25 دقیقه دیگه مونده. تو بشین. اونا رو نگاه کن. ای بابا از وسط راه پاشو، میخوام برم دستشویی. باشه. ببخشید ولی فکر نکنم از یه خانواده درست حسابی باشی. نه اینطور نیست، خانواده خیلی خوبی دارم. بیادبی چیز دیگه ای میگه. باید عقل شعورت به این حد برسه که نباید بیایی اینجا و بالا سر خانما وایسی. برگرد و روتو بکن اون طرف. به ایستگاه که رسیدی پیاده شو. خیلی خوب.
بی ادب. من میرم دراز بکشم. بکش کنار. گفته بودی اسمش چی بود؟ زلیخا. اسمش بهت میخوره رفیق. بعد چی؟ 40 دقیقه مثل 4 دقیقه گذشت. فهمیدم ایستگاه بعد نزدیک پا شدم آماده شدم. حضرت آقا بلند شید. بهت میگم پاشو. ایستگاه بعد نزدیکه. داریم به ایستگاه نزدیک میشیم. بعد چی شد؟ تو بقیه داستانم خبری نیست. تو یه کوپه دیگه جا پیدا شد و راحت نشستم. همین؟ دیگه چی کار میتونستم بکنم؟ یعنی تو متوجه نشدی که اون متعلق به کجاست و از کجا پیدا شده؟ فقط فهمیدم یه کراچی پیاده شد. یکی اومد ایستگاه دنبالش. از رفتارش معلوم بود که داداششه. خوبه. از وقتی از قطار پیاده شد تا تو ماشین بشینه برگشت نگات بکنه یا نه؟ آره. یه بار وقتی از قطار پیاده شد، یه بارم وقتی داشت سوار ماشین میشد. به به. میدونی چطور نگام کرد؟ خب چطوری؟ اینجوری که وقتی یه سگ دنبالت میفته از ترس پشتتو نگاه میکنی. یعنی اصلا نه حرفی زدین نه سلام علیکی کردین؟ حرف که زدیم، اما فقط من داشتم بهش جواب میدادم. ای بابا همونو بگو رفیق. از اون هیچ نتیجه‌ای در نمیاد. حالا تو بگو. وقتی قطار توی ایستگاه حیدرآباد نگه داشت، من همینطوری پیاده شدم. داشت چیزی می‌خرید. ببینم یه خبری از من نمیخوای بگی. جدیداً تابلو اسم شما زلیخاست؟ نه. یعنی اونی که فکر میکردی زلیخا نبوده؟ آره؟ نه بابا، خودش بود. وقتی خواهرش تو قطار بهش گفت زلیخا، اونم جواب داد. ای بابا، پس با این حساب اسمش باید زلیخا باشه. اما وقتی که تو ازش پرسیدی قبول نکرد. چرا قبول کنه؟ تازه چرا اسمشو به من بگه؟ من کی اون میشم؟ آره راست میگی.